دو کس یک عملی را میکنن که در ظاهر همون عمل متفق است، یکسان است، یک خیل است. در ظاهریش میبینی یک خیل عمل میکنن، مثل بگن نماز میخونه مثلا، ولی عمل یکتش به نزد الله برداشته میشود، عمل دیمش جمع و گرد کرده پرتافته میشود و پیش الله نمیرود. نکی اگر ما بینیم در ظاهر عملهاشون یک خیل هستند، با همدیگر اتفاق دارن، عملهاشون یک خیل در ظاهر، ولی در نزد الله متفاوت هستند. متفاوت برای چی هستند؟ وابسته به همون ایمانشون. اینش از این برتری دارد. برای چی؟ وابسته به همون نیت انسان است، ایمانش، اخلاصش، نیتش که در دلش است، که این الله به دل تو نظر میکند که دل تو همون عمل به کدام نیت کرد، به نیت الله خالص برای الله باشد و قبولش میکند، خالص برای الله نباشد قبولش نمیکند. چرا در حدیث امام مسلم از ابی هریره رضی الله عنه میفرماید ان الله لا ينظر الى اجسادكم ولا الى صوركم ولكن ينظر الى قلوبكم. الله عز وجل چی میگه؟ ان الله عز وجل نظر نمیکند به جسد شما، به بدنهای و جسدهای شما و نه به صورتها و شکل شما که تو بای هستی و کم بغل هستی، که تو امروز بسیار لباس فسان پوشیده و نماز میخونی و به این نگاه نمیکند. الله به چی نگاه میکند؟ میگه به دلهای شما نگاه میکند. پس دل خود تبابت کن که عملت قبول شود، ریا نکن که خودت خسته میکنی، خسته کردی و از همون خسته کنی یگان اجری نمیگیری. برای همین نیت صاف کن برای الله، دلت پاک کن برای الله، نه برای مردم. در دنیا ما را حساب کتاب با ظاهری میکنن، نماز خواندی یا خواندم، یکی نیت این حساب و کتاب بررسی حساب روز قیامت در مقام یکم این بچی است؟ به نیتات است. الله همه عمل تا دیده است در دنیا، مردم هم دیدن، مردم نمیدونن که عمل تو قبول است یا که نیست، لیکن الله به نیت تو روز قیامت میبیارد و ارو نیتت قبول شو میکنن. وقتی تو میگوی که من برای تو کردم، میگن نه برای من نکردی. اگر برای الله نباشد میگن نه تو برای من نکردی. چون الله عز و جل سوره تاریخ میفرماید نهم یوم تبلی السرائر، روز قیامت آشکار و بیان میشود آنچه که تو پنهان کرده ای، آنچه که پنهان کرده ای نهان میشود برای مردم، آشکار میشود. همه میفهمند تو کی و برای چی عمل کرده ای و تو برای الله کردی، برای کی کردی.